سلام، به ادامه آموزش مپلایرها در نرم افزار سیتی انجین خوش اومدین. نوع دیگه از مپلایرها مربوط به نقشه ابستکل یا مانع هست، به معنی مانع توسعه یا رشد یا هر چیز دیگه ای. ببینین ما اینجا یه تصویر داریم. این تصویر به ما چی میگه؟ میگه که جاهایی که مشکی رنگ هستن شهر نمیتونه توسعه پیدا کنه، چون که اونجاها یا رودخونه است یا کوه یا هر چیز دیگه ای. واسه وقتی که میخوایم برنامه‌ریزی فضایی انجام بدیم، ببینیم جهات توسعه شهر یا موانع توسعه شهر کجا هستن، این دستور خیلی به درد ما میخوره. با استفاده از دستور نیو مپ لایر گزینه ابستکل رو انتخاب میکنیم و مسیر تصویر مربوط به نقشه ابستکل رو مشخص میکنیم و فینیش رو میزنیم. میبینیم که مثل حالتهای قبل این تصویر هم میاد روی محیط پروژه. چیزی که ما توی این آموزش میخوایم بررسی کنیم و متفاوت هست از دو ویدئوهای قبلی که در مورد کاربرد مپلایرها کار کردیم، اینه که این تصویر قرار موانع یا جهات توسعه شهر رو به ما بگه. الان این تصویر به صورت خام به ما میگه که جاهایی که سفید رنگ شهر میتونه رشد پیدا کنه و جاهایی که مشکیه نمیشه. خب اسم لایه رو عوض میکنیم. ابزاری داریم توی نرم افزار سیتی انجین به عنوان گرو استریت که میتونین خلاصه ای از نحوه کار باهاش رو توی این لینکی که بالا سمت راست واسهتون میذارم ببینید. از سربرگ گراف گرو استریت رو میزنیم، شبکه بندی شهر رو مشخص میکنیم، مثلا رستر و اپلای رو میزنیم. خب الان میبینیم که ما یک نقشه ابستکل داریم که زیر این شبکه شهری قرار داره، اما مشخصه که شبکه شهری به موانع توسعه‌ای که توی نقشه ابستکل وجود داره توجهی نمیکنه. این خیابون‌ها و شبکه شهری نباید وارد این محدوده سیاه رنگ بشن. در واقع میشه گفت که این دوتا نقشه همدیگه رو هنوز نشناختن، هنوز همدیگه رو درک نکردن. چطور میتونیم این دوتا نقشه رو به درک متقابلی از همدیگه برسونیم؟ خب شبکه شهری رو که ایجاد کردیم پاک میکنیم، از سربرگ گراف گرو استریت رو میزنیم. اینجا قسمتی داریم به اسم Environment Settings. اینو باز میکنیم، میریم توی قسمت Obstacle Map و اینجا نقشه مانع توسعه رو که معرفی کرده بودیم از قبل رو انتخاب میکنیم و حالا اپلای رو میزنیم. حالا میبینیم که این دوتا نقشه با همدیگه هماهنگ شدن و شبکه شهری به جاهایی که سیاه رنگه یا موانع توسعه هستن ورود نمیکنه. در واقع شبکه شهری خودش رو با نقشه محیطی که وجود داره تطبیق میده. شما میتونین با استفاده از این دستور بیس مپ های مختلفی که دارین رو وارد نرم افزار کنین و نقشه های مختلف موانع توسعه یا جهات توسعه آتی رو ایجاد کنین.